Health authorities have activated their most serious response level after an outbreak of a new type of viral pneumonia in central China. An emergency state has been activated due to the coronavirus. You must stay safely at your accommodation or home. شهر خالی، جاده خالی، کوچه خالی، خانه خالی، جام خالی، سفره خالی، ساغر و پیمانه خالی، کوچ کرده دست دست آشنایان اندلی با خالی، باغچه خالی، شاخ خالی، لانه خالی. وای از دنیا که یار از یار میترسه، غنچه های تشنه از گلزار میترسه، عاشق از آوازه دیدار میترسه، پنجه خمیازگران از دار میترسه، شه سوار از جاده هموار میترسه، این طبیب از دیدنی بیمار میترسه. ساعتها بشکست و دردی شاعرانه صد گذشت، سالهای انتظاری بر من و تو برگذشت، آشنا ناآشنا شد تا بلی گفتم بلا شد، گریه کردم ناله کردم حلقه بر هر در زدم، سنگی کلبه‌ای ویرانه را بر سر زدم، آب از آبی نجنبید خفته در خوابی نجنبید، شهر خالی، جاده خالی، کوچه خالی، خانه خالی، جام خالی، سفره خالی، ساغر و پیمانه خالی. وای از دنیا که یار از یار میترسه، غنچه های تشنه از گلزار میترسه، عاشق از آوازه دیدار میترسه، پنجه خمیازگران از دار میترسه، شه سوار از جاده هموار میترسه، این طبیب از دیدنی بیمار میترسه. چشمه ها خشکید و دریا خستگی را دم گرفت، آسمان افسانه ای ما را به دستی کم گرفت، جام ها جوشی ندارد، عشق آغوشی ندارد، بر من و بر ناله هایم هیچ کس گوشی ندارد، شهر خالی، جاده خالی، کوچه خالی، خانه خالی، جام خالی، سفره خالی، ساغر و پیمانه خالی، کوچ کرده دست دست آشنایان اندلی با خالی، باغچه خالی، شاخ خالی، لانه خالی، تا کاروان